ندا در واقع نمادی از مبارزه شماست. ندا دخترم، ندا دخترم نازکارای باغ جوانی، ندا دخترم پرتو زندگانی. به جشن عروسی رهبر یکی خاص جلاد خود را روان کرد که پیراهنت را به بارانی از خون بشوید. کسی را به صبح غزلخوان آوازهایت به زیر عبای سیاهش نهان کرد. ندا دخترم لحظه لحظه نفسهای گرمت به روی تن مرگ پرواز می کرد. تو بودی که با چشمهایت جهان را صدا کرده بودی، جهان در پی پرزدنهات بیداریش را به یاد عزیز تو آغاز می کرد. ندا دخترم هجلت را همه داغداران به سوی سحرگاه بیداری سبز بردند که نام تو را در صف عاشقان وطن می شمردند. تو بودی که با آخرین جمله هایت امید رهایی به جانهای پردرد ما می دمیدی. ندا دخترم این تو بودی که ما را از این ظلمت مرگ و نفرت به صبح شکوفایی زندگی می کشیدی.